بسم الله الرحمن الرحیم الف لام را کتاب احکمت آیاته ثم فصلت من لدن حکیم خبیر. به نام خداوند بخشنده مهربان. الف لام را. این کتابی است که آیاتش استحکام یافته وانگاه از جانب حکیمی آگاه بخش شده است. الا تعبدوا الا الله اننی لکم منه نذیر و بشیر. با این پیام که تنها خدا را بپرستید، من از جانب او هشدار دهنده و مژده دهنده‌ای برای شما هستم. و ان استغفروا ربکم ثم توبوا الیه یمتعکم متاعا حسنا الی اجل مسمى و یؤت کل ذی فضل فضله وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ كَبِيرٍ. و اینکه از پروردگارتان آمرزش بخواهید و به پیشگاه او توبه کنید تا شما را تا پایان زمانی معین از نعمات دنیوی به خوبی بهره‌مند کند و به هر کسی که بیشتر از دیگران صفات و اعمال نیکو دارد پاداشی بیشتر بدهد و اگر پشت کنید بدانید که من از عذاب روزی بزرگ بر شما می ترسم. الی الله مرجعکم و هو علی کل شیء قدیر. بازگشت شما تنها به پیشگاه خداست و او بر هر کاری تواناست. الا انهم یثنون صدورهم لیستخفوا منه الا حین یستغشون ثیابهم یعلم ما یسرون و ما یعلنون انه علیم بذات الصدور. آگاه باشید که آنان سینه‌هایشان را به عقب برمیگردانند و سر در گریبان فرو میبرند تا زمانی که پیامبر قرآن میخواند خود را از او مخفی نگه دارند. آگاه باشید آن زمان که لباسهایشان را بر سر میکشند خدا از آنچه پنهان میکنند و آنچه آشکار میکنند با خبر است، زیرا او از اسرار درون سینه‌ها به خوبی آگاهی دارد. و ما من دابة فی الارض الا علی الله رزقها و یعلم مستقرها و مستودعها کل فی کتاب مبین. هیچ جنبنده‌ای در زمین وجود ندارد مگر اینکه روزیش بر عهده خداست و خدا از محل اقامت اصلی و محل اقامت موقتش آگاه است. همه در نوشته کامل ثبت شده است. وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. او کسی است که آسمان‌ها و زمین را در 6 دوره آفرید، در حالی که تخت عرش او بر آب قرار داشت. هدف از این آفرینش این است که شما را بیازماید
که کدام یک از شما از جهت رفتار بهتر از دیگران هستید. اگر بگویی که شما پس از مرگ زنده میشوید، قطعاً کافران میگویند این سخن فقط جادوی آشکار است. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. اگر عذاب را از آنان برداریم و تا چند صباحی دیرتر به تأخیر اندازیم، بیشک به مسخره میگویند همه چیز مانع آن شد. چه چیز مانع آن شد؟ آگاه باشید، روزی که سراغشان بیاید دیگر از آنان بازگردانده نمی شود. وآنچه همواره مسخره‌اش می کردند فرود می آید و آنان را فرا خواهد گرفت. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. اگر از جانب خود رحمتی مختصر به انسان بچشانیم و سپس آن را از او سلب کنیم، به یقین او بسیار نومید و ناسپاس خواهد شد. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. و اگر پس از گرفتاری که به او رسیده نعمتی به او بچشانیم، قطعاً میگوید مشکلات از من برطرف شد. چنین میگوید زیرا او حقیقتاً بسیار سرمست و فخر فروش است. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. مگر آنان که صبر کردند و کارهای شایسته کردند، آنان آمرزش و پاداشی بزرگ دارند. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل. مبادا برای این که میگویند چرا گنجی بر او نازل نمی شود یا فرشته‌ای همراهش نمی آید، ابلاغ برخی از آنچه را که بر تو وحی می شود رها کنی و سینت به واسطه آن تنگ شود. تو فقط هشدار دهنده‌ای و خداوند نگهبان همه چیز است. ام یقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. آیا میگویند آن را از خود بافته است؟ بگو اگر راست میگویید شما 10 سوره ساختگی مانند آن بیاورید و غیر از خدا هر که را میتوانید برای این کار دعوت کنید. فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّمَا أُنزِلَ بِعِلْمِ اللَّهِ وَأَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ فَهَلْ أَنتُم مُّسْلِمُونَ. پس اگر به شما پاسخ مثبت ندادند بدانید که قرآن در حالی نازل شده است که
سراسر آن را علم و دانش خدا فرا گرفته است و اینکه هیچ خدایی جز او نیست. بنابراین آیا شما تسلیم خدا می شوید؟ من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. کسانی که خواستار زندگی دنیا و تجمل آن باشند به طور کامل پاداش کارهای خوب آنان را در دنیا می دهیم و در دنیا از حق آنان کم گذاشته نخواهد شد. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. آنان کسانی هستند که سهمشان در آخرت فقط آتش است و کارهای خوب آنان در دنیا تباه می شود و اعمالشان نابود خواهد شد. أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. آیا کسی که از جانب پروردگارش دلیلی روشن دارد و شاهدی بسیار مهم چون علی ابن ابی طالب که از نزدیکان ویژه پیامبر است از او پیروی می کند و نبوت او را تصدیق می کند و پیش از محمد نیز کتاب موسی که برای مردم پیشوا و رحمت است پیامبر اسلام را تصدیق می کند، آیا چنین کسی با کسی که چنین دلیل روشنی ندارد یکسان است؟ آنان که در جستجوی حقیقتند به قرآن ایمان می‌آورند و هر کس از این گروه‌های کافر به آن ایمان نیاورد وعدگاهش دوزخ است. بنابراین تردیدی در حقانیت آن نداشته باش، چرا که آن حق از جانب پروردگارت است، ولی بیشتر مردم ایمان نمی‌آورند. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين. چه کسی ستمکارتر است از آن کس که بر خدا دروغ بندد؟ آنان در قیامت بر پروردگارشان عرضه خواهند شد و گواهان میگویند اینان همانان هستند که بر پروردگارشان دروغ بستند. آگاه باشید لعنت خدا بر ستمکاران باد. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. همانان که مردم را از راه خدا باز می‌دارند و در پی کژی و انحراف آن هستند و آنان هستند که آخرت را انکار می‌کنند. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. آنان نمی توانند در زمین
از دست خدا بگریزند و غیر از خدا هیچ سرپرست و یاوری ندارند. عذاب برایشان چند برابر می شود، زیرا آنان تاب و توان شنیدن حق را نداشتند و حقیقت را نمی دیدند. اولئك الذين خسروا انفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. آنان کسانی هستند که سرمایه وجود خیش را از دست دادند و نسبت دروغی که همواره به خدا می‌دادند از نظرشان ناپدید شد. لا جرم انهم في الآخرة هم الاخسرون. حقیقتاً آنان در آخرت از همه زیانکارترند. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند و در برابر پروردگارشان فروتنی کردند و به او دل سپردند، آنان اهل بهشتند و همیشه در آن خواهند ماند. مثل الفریقین كالأعمى والأصم والبصير والسمیع هل يستویان مثلا افلا تذکرون. وضعیت این دو گروه کافر و مؤمن مانند حال کور و کر و بینا و شنواست. آیا این دو گروه از نظر وضعیت با هم برابرند؟ آیا پند نمیگیرید؟ ولقد ارسلنا نوحا الى قومه انی لكم نذیر مبین. به راستی نوح را نزد قومش فرستادیم که به آنان می گفت من برای شما هشدار دهنده آشکارم. الا تعبدوا الا الله انی اخاف علیکم عذاب یوم الیم. تنها الله را بپرستید، من از عذاب روزی دردناک بر شما می ترسم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبین. پس از آن سران و بزرگان کافر قومش گفتند به نظر ما تو فقط بشری مانند ما هستی و به نظر ما کسانی که از تو پیروی می کنند فقط فرومایگان قوم ما هستند که در نگاه اول فرومایگیشان مشخص است و به نظر ما شما هیچ برتری بر ما ندارید، بلکه گمان می کنیم شما دروغگو باشید. قال یا قوم ارأیتم این كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. نوح گفت ای قوم من، به من خبر دهید اگر معجزه و دلیلی روشن از جانب پروردگارم داشته باشم و او از جانب خود رحمتی همچون کتاب آسمانی و علم سرشار به من داده باشد و این برهان روشن به سبب لجاجت شما بر شما پوشیده مانده باشد، آیا با این که از آن بدتان میآید می توانیم شما را به پذیرش آن وادار کنیم؟
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ای قوم من، به سبب این دعوت هیچ مالی از شما نمیخواهم. پاداش من فقط با خداست و من مؤمنان را به سبب شما طرد نمی کنم، زیرا آنان با پروردگارشان روبرو خواهند شد و حسابشان با خداست نه با من. ولی به نظر من شما افرادی هستید که هیچ چیز نمیفهمید. وَيَا قَوْمِ مَنْ يَنْصُرُنِي مِنَ اللَّهِ إِنْ طَرَدتُّهُمْ أَفَلَا تَذَكَّرُونَ. ای قوم من، اگر آنان را طرد کنم چه کسی در برابر خشم خدا مرا یاری می کند؟ آیا پند نمی گیرید؟ وَلَا أَقُولُ لَكُمْ عِنْدِي خَزَائِنُ اللَّهِ وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبَ وَلَا أَقُولُ إِنِّي مَلَكٌ وَلَا أَقُولُ لِلَّذِينَ تَزْدَرِي أَعْيُنُكُمْ لَنْ يُؤْتِيَهُمُ اللَّهُ خَيْرًا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. من نمیگویم که گنجهای خدا نزد من است و غیب هم نمیدانم و نمیگویم که من فرشته هستم و درباره کسانی که چشمان شما آنان را حقیر می‌بیند نمیگویم که خدا هیچ خوبی و خیری به آنان نخواهد داد. خدا از درون آنان آگاه تر است، چرا که اگر چنین قضاوتی کنم بیگمان از ستمکاران خواهم بود. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. گفتند ای نوح، به راستی که با ما بحث و جدل کردی و بسیار هم بحث و جدل کردی، بنابراین اگر راست میگویی آنچه را که به ما وعده میدهی برای من بیاور. قال انما یأتیکم به الله ان شاء وما انتم بمعجزین. گفت فقط خدا اگر بخواهد آن را برایتان میآورد و شما نمیتوانید از دست خدا بگریزید. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. اگر خدا بخواهد شما را گمراه و هلاک کند دیگر خیرخواهی من برای شما سودی ندارد، اگرچه بخواهم برایتان خیرخواهی کنم، زیرا او مالک و صاحب اختیار شماست و فقط به پیشگاه او بازگردانده می شوید. ام یقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. آیا میگویند آن را از خود بافته است؟ بگو اگر آن را از خود بافته باشم گناهکاری من فقط به عهده خودم است و من با گناهکاری شما هیچ ارتباطی ندارم. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
به نوح وحی شد که جز کسانی که ایمان آورده اند دیگر از قوم تو کسی ایمان نخواهد آورد. بنابراین برای کارهایشان اندوهگین مباش. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. و زیر نظر ما و بر اساس وحی ما کشتی را بساز و درباره بخشش ستمکاران با من سخن مگو که آنان غرق خواهند شد. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. نوح کشتی را می ساخت. هر بار که بزرگانی از قومش از کنارش می گذشتند مسخره‌اش می کردند. او می گفت اگر ما را مسخره می کنید ما هم به زودی مانند این تمسخر شما را مسخره خواهیم کرد. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. به زودی خواهید دانست که از ما دو گروه چه کسی است که در دنیا عذابی خار کننده به او میرسد و در آخرت عذابی پایدار بر او فرود میآید. حتی اذا جاء امرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول وما آمن معه إلا قلیل. نوح کشتی را ساخت. پس هنگامی که فرمان ما فرا رسید و آب از آن تنور فوران کرد گفتیم از هر کدام از حیوانات یک جفت نر و ماده را در کشتی سوار کن و نیز خانواده‌ات را مگر کسی از خانواده‌ات که قبلاً وعده هلاک درباره او داده شده است و همچنین کسانی که ایمان آوردند را بر کشتی سوار کن و البته فقط تعداد کمی همراه او ایمان آوردند. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. نوح به مؤمنان گفت سوار آن شوید در حالی که هنگام حرکت و لنگر انداختنش نام و یاد خدا را بر زبان جاری می کنید. قطعاً پروردگار من بسیار آمرزنده و مهربان است. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. آن کشتی آنان را در امواجی کوه پیکر حرکت می‌داد و نوح پسرش را در حالی که در کناری ایستاده بود صدا زد پسر جان با ما سوار شو و همراه کافران مباش. قال سآوی إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. گفت به زودی به کوهی که مرا از آب حفظ می کند پناه می برم. نوح گفت امروز در برابر فرمان عذاب خدا هیچ محافظی وجود ندارد. البته کسی که خدا به او رحم کند در امان خواهد ماند. و موج میان آن دو حائل گشت و پسر از جمله غرق شدگان شد. وقيل يا أرض ابلعي ماءك
ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. سرانجام گفته شد ای زمین آب خود را فرو ببر و ای آسمان از باریدن خودداری کن. و آب فروکش کرد و فرمان الهی محقق گشت و کشتی بر دامنه کوه جودی پهلو گرفت و گفته شد دوری از رحمت الهی بر ستمکاران باد. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. نوح پروردگارش را با زاری صدا زد بدین صورت که عرضه داشت پروردگارا پسر من از خانواده‌ام بود و وعده تو نیز حق است و البته تو بهترین داوری. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألن ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. خداوند فرمود ای نوح او دیگر از خانواده‌ات نیست زیرا او دارای رفتاری ناشایست است. بنابراین چیزی را که هیچ آگاهی از آن نداری از من مخواه. من به تو پند میدهم تا مبادا از جاهلان باشی. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. گفت پروردگارا من از درخواست چیزی از تو که هیچ آگاهی از آن ندارم به تو پناه میبرم. اگر مرا نیامرزی و به من رحم نکنی از زیانکاران خواهم شد. قیل یا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. گفته شد ای نوح با درود و خیر و برکتی از جانب ما که بر تو و بر عده‌ای از گروه‌های همراه توست از کشتی فرود آی. البته در میان امت‌های همراه تو و پس از تو امت‌هایی هستند که آنان را از دنیا بهره‌مند خواهیم کرد. آنگاه از جانب ما عذابی دردناک به آنان خواهد رسید. تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. اینها از جمله خبرهای غیبی است که آن را به تو وحی می‌کنیم. تو و قومت پیش از اینها را نمی‌دانستید. بنابراین صبر کن که فرجام نیکو برای پرهیزکاران است. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون. نزد قوم عاد یکی از خودشان یعنی هود را فرستادیم. گفت ای قوم من الله را بپرستید. شما جز او هیچ معبودی ندارید. شما دروغ پردازانی بیش نیستید. یا قوم لا أسألكم عليه أجرا
إن أجري إلا على الذي فطرني افلا تعقلون. ای قوم من برای این دعوت هیچ پاداشی از شما نمیخواهم. پاداش من فقط با کسی است که مرا آفریده است. آیا عقل خود را به کار نمیگیرید؟ وَيَا قَوْمِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَى قُوَّتِكُمْ وَلَا تَتَوَلَّوْا مُجْرِمِينَ. ای قوم من، از پروردگارتان آمرزش بخواهید و به درگاه او بازگردید تا باران را پی در پی بر شما فرو فرستد و نیرویی بر نیرویتان بیفزاید و گنهکارانه به دعوت من پشت نکنید. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. گفتند ای هود، تو هیچ دلیل روشنی برای ما نیاوردی و ما برای سخن تو خدایانمان را رها نخواهیم کرد و به تو ایمان نمی آوریم. إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون. ما فقط میگوییم که برخی از خدایان ما به تو آسیبی جدی رساندند. گفت من خدا را گواه میگیرم و شما هم شاهد باشید که من با معبودانی غیر از خدا که در تدبیر جهان با او شریک قرار میدهید هیچ ارتباطی ندارم. من دونه فکیدونی جمیعا ثم لا تنظرون. بنابراین همگی بر ضد من حیله و نیرنگ کنید و مهلتم ندهید. اینی توکلت علی الله ربی و ربکم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقیم. زیرا من بر الله که مالک و صاحب اختیار من و مالک و صاحب اختیار شماست توکل کردم. هیچ جنبنده‌ای نیست مگر اینکه او کاملا بر آن تسلط دارد. پروردگار من بر راه راست قرار دارد و سنت او در یاری پیامبران قطعی است. فَإِن تَوَلَّوْا فَقَدْ أَبْلَغْتُكُم مَّا أُرْسِلْتُ بِهِ إِلَيْكُمْ وَيَسْتَخْلِفُ رَبِّي قَوْمًا غَيْرَكُمْ وَلَا تَضُرُّونَهُ شَيْئًا إِنَّ رَبِّي عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَفِیظٌ. اگر به دعوت من پشت کنید اهمیتی نمیدهم، چرا که من آنچه را که برای آن فرستاده شده‌ام به شما رساندم. پروردگارم گروهی غیر از شما را به جای شما در زمین می نشاند و به هیچ وجه به او زیان نخواهید رساند، زیرا پروردگار من نگهبان همه چیز است. ولما جاء امرنا نجینا هودا والذین آمنوا معه برحمت منا ونجیناهم من عذاب غلیظ. هنگامی که فرمان ما برای هلاک آنان فرا رسید، هود و مؤمنان همراهش را با رحمتی از جانب خویش نجات دادیم و آنان را از عذابی سخت نجات بخشیدیم.
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنید. آری، این قوم عاد بودند که آیات و نشانه‌های پروردگارشان را انکار و از پیامبرانش نافرمانی کردند و از فرمان هر زورگوی حق ستیزی پیروی کردند. وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود. در این دنیا و در روز قیامت محرومیت از رحمت الهی را همراه دارند. آگاه باشید که قوم عاد به پروردگارشان کفر ورزیدند. آگاه باشید عاد یعنی قوم هود از رحمت الهی دور باد. و إلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قریب مجیب. نزد قوم ثمود یکی از خودشان یعنی صالح را فرستادیم. گفت ای قوم من، الله را بپرستید. شما جز او هیچ معبودی ندارید. او شما را از زمین پدید آورد و شما را آباد کنندگان و ساکنان آن قرار داد. بنابراین از او آمرزش بخواهید و به درگاه او بازگردید، زیرا پروردگار من نزدیک و اجابت کننده دعاهاست. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. گفتند ای صالح، پیش از این در میان ما مایه امید بودی. آیا ما را از پرستش آنچه اجداد و نیاکانمان میپرستیدند باز می‌داری؟ در حالی که ما نسبت به آنچه ما را به آن دعوت می‌کنی شک و تردیدی بسیار زیاد داریم. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير. گفت ای قوم من، به من خبر دهید اگر معجزه و دلیلی روشن از جانب پروردگارم داشته باشم و او از جانب خود رحمتی همچون معارف آسمانی و علم سرشار به من داده باشد، اکنون اگر با پیروی از خواسته های شما از او نافرمانی کنم، چه کسی مرا در برابر خشم خدا یاری می کند؟ شما جز زیانکار کردن من چیزی به من نمی افزایید. وَيَا قَوْمِ هَٰذِهِ نَاقَةُ اللَّهِ لَكُمْ آيَةً فَذَرُوهَا تَأْكُلْ فِي أَرْضِ اللَّهِ وَلَا تَمَسُّوهَا بِسُوءٍ فَيَأْخُذَكُمْ عَذَابٌ قَرِيبٌ. ای قوم من، این ماده شتر خداست که برای شما معجزه است. بنابراین رهایش کنید تا در زمین خدا بچرد و هیچ آزاری به او نرسانید که عذابی نزدیک شما را فرا خواهد گرفت. فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غیر مکذوب. ولی با بریدن رگ پاگش
او را کشتند و صالح گفت 3 روز در سرزمینتان لذت ببرید و خوش باشید که پس از آن عذاب فرا می رسد. این وعده است که دروغ بردار نیست. فلما جاء امرنا نجینا صالحا والذین آمنوا معه برحمت منا ومن خزي یومئذ إن ربك هو القوی العزیز. هنگامی که فرمان ما برای هلاک آنان فرا رسید، صالح و مؤمنان همراهش را با رحمتی از جانب خویش از عذاب و رسوایی آن روز نجات دادیم، زیرا این پروردگارت است که قوی و شکست ناپذیر است. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. بدین ترتیب آن بانگ مرگبار ستمکاران را فرا گرفت. در نتیجه در خانه‌های خود خشک و بیجان به زمین افتادند. كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود. چنان شدند که گویی هرگز در آن سکونت نداشتند. آگاه باشید که قوم ثمود به پروردگارشان کفر ورزیدند. آگاه باشید ثمود از رحمت الهی دور باد. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنیذ. به راستی پیام‌آوران ما برای ابراهیم مژده ولادت فرزندی را آوردند. گفتند به نیکویی بر تو درود می‌فرستیم. گفت درودی پاک و خالصانه بر شما باد. و طولی نکشید که گوساله‌ای بریان برایشان آورد. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. پس آن را برایشان آورد و هنگامی که دید دستهایشان به سوی آن دراز نمی شود، آنان را ناشناس و بیگانه شمرد و از آنان ترسی در دلش احساس کرد. ولی آنان گفتند نترس که ما فرشته ایم و به سوی قوم لوط فرستاده شده ایم. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. در آن حال زن او ایستاده بود. پس از شادمانی خندید. آنگاه او را به تولد اسحاق و پس از او به یعقوب مژده دادیم. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. او گفت وای بر من، آیا فرزند میآورم در حالی که من پیرزنی هستم و این هم شوهرم است که پیر و فرتود شده است؟ حقیقتاً این نکته عجیبی است. قالوا اتعجبین من امر الله رحمت الله وبركاته عليكم اهل البيت انه حمید مجید. فرشتگان گفتند آیا از کار خدا تعجب می‌کنی در حالی که رحمت و برکات خدا بر شما خاندان نبوت سرازیر است، زیرا او شایسته ستایش
و دارای بخشش و احسان فراوان است. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. هنگامی که ترس از ابراهیم برطرف شد و آن بشارت به او رسید، در مورد عذاب قوم لوط با ما بحث و گفتگو کرد. إن إبراهيم لحليم أواه منيب. چرا که ابراهیم بسیار بردبار، بسیار دردمند و بازگشت کننده به درگاه خدا بود. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. فرشتگان گفتند: ای ابراهیم، از این خواسته صرف نظر کن. حقیقت این است که فرمان قطعی پروردگارت در این مورد صادر شده است و عذابی بازگشت ناپذیر به آنان خواهد رسید. ولما جاءت رسلنا لوطا سیء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا یوم عصیب. هنگامی که پیام آوران ما نزد لوط آمدند، از تصور بیشرمی قومش به آنان ناراحت شد و به سبب آنان بیتاب و توان شد و گفت: این روزی بسیار سخت و دشوار است. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشید. و قومش شتابان نزد او آمدند در حالی که پیشتر نیز مرتکب کارهای زشت می شدند. لوط گفت: ای قوم من، اینان دختران من هستند. به جای این خواسته شرماور با پاکدامنی با آنان ازدواج کنید که آنان برای شما پاکترند. بنابراین خود را از خشم خدا در امان نگه دارید و مرا در مورد میهمانانم خوار و شرمسار مکنید. آیا در میان شما یک مرد رشد یافته نیست؟ قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. گفتند: به یقین تو میدانی که ما هیچ میلی به دختران تو نداریم و حقیقتاً تو خواسته ما را میدانی. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شدید. گفت: ای کاش در برابر شما نیرویی داشتم یا به تکیه‌گاهی محکم پناه می بردم. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. فرشتگان گفتند: ای لوط، ما پیام‌آوران پروردگارت هستیم. آنان به تو دست نخواهند یافت. بنابراین پاسی از شب گذشته خانوادت را به خارج از شهر ببر، مگر همسرت را که آنچه به آن گناهکارها میرسد به او نیز خواهد رسید.
و هیچ یک از شما نباید به پشت سرش نگاه کند. موعد هلاکت آنان صبح است، مگر صبح نزدیک نیست؟ فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود. هنگامی که فرمان ما برای هلاک آنان فرا رسید، آن سرزمین را زیر رو کردیم و آنجا را با کلوخ‌های پی در پی سنگ باران کردیم. مسومة عند ربك وما هي من الظالمین ببعید. سنگ هایی که نزد پروردگارت برای هدفی خاص علامت گذاری شده بود. آری، آن سنگ ها از ستمکاران قوم تو نیز دور نیست. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. نزد اهل مدین یکی از خودشان یعنی شعیب را فرستادیم. گفت ای قوم من، الله را بپرستید. شما جز او هیچ خدایی ندارید و در پیمانه و وزن کم نگذارید، چرا که من شما را در رفاه می‌بینم و اصلا نیازی به این کار ندارید و همچنین من از عذاب روزی که عذابش فراگیر است بر شما بیم دارم. و یا قوم اوفوا المکیال والمیزان بالقسط ولا تبخسوا الناس اشیاءهم ولا تعثوا فی الارض مفسدین. ای قوم من، دقیق و عادلانه پیمانه و وزن کنید و از کالاهای مردم چیزی کم مگذارید و تبهکارانه در زمین فساد نکنید. بقیت الله خیر لكم ان کنتم مؤمنین وما انا علیکم بحفیظ. اگر مؤمن باشید باقی مانده حلال خدا برای شما بهتر است و من نگهبان سود و ضرر شما نیستم و اختیار با شماست. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. آنان گفتند ای شعیب، آیا نمازت به تو فرمان می‌دهد که آنچه را که اجداد و نیاکانمان می‌پرستیدند رها کنیم یا هر طور که می‌خواهیم در اموالمان دخل و تصرف نکنیم؟ تو که خیلی بردبار و رشد یافته هستی. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. گفت ای قوم من، به من خبر دهید اگر معجزه و دلیلی روشن از جانب پروردگارم داشته باشم و او از جانب خود روزی نیکویی به من داده باشد،
این نشانه نابخردی و زورگویی من است؟ من نمیخواهم با انجام آنچه شما را از آن نهی میکنم به مخالفت با شما برخیزم و سودجویی کنم، بلکه فقط تا آنجا که در توانم باشد خواستار اصلاح جامعه هستم و توفیقم فقط به دست خداست. تنها بر او توکل میکنم و به پیشگاه او باز میگردم. وَيَا قَوْمِ لَا يَجْرِمَنَّكُمْ شِقَاقِي أَن يُصِيبَكُم مِّثْلُ مَا أَصَابَ قَوْمَ نُوحٍ أَوْ قَوْمَ هُودٍ أَوْ قَوْمَ صَالِحٍ وَمَا قَوْمُ لُوطٍ مِّنكُم بِبَعِيدٍ. ای قوم من، مبادا مخالفت با من شما را به جایی برساند که آنچه به قوم نوح یا قوم هود یا قوم صالح رسید به شما نیز برسد و دوران قوم لوط از شما چندان دور نیست. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحیم ودود. از پروردگارتان آمرزش بخواهید و به درگاه او بازگردید، زیرا پروردگارم مهربان و بسیار با محبت است. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهتك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. گفتند ای شعیب، ما بسیاری از حرفهای تو را نمیفهمیم و به نظر ما تو در میان ما ناتوان هستی. اگر قوم و قبیلت نبود بیگمان تو را سنگسار میکردیم و تو ارج و قربی نزد ما نداری. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط. گفت ای قوم من، آیا قبیله من نزد شما از خدا که به کلی فراموشش کرده اید گرامی‌تر است؟ پروردگار من به کارهایتان احاطه دارد. وَيَا قَوْمِ اعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ إِنِّي عَامِلٌ سَوْفَ تَعْلَمُونَ مَنْ يَأْتِيهِ عَذَابٌ يُخْزِيهِ وَمَنْ هُوَ كَاذِبٌ وَارْتَقِبُوا إِنِّي مَعَكُمْ رَقِيبٌ. ای قوم من، در همین حال کفر و انکار خود عمل کنید، من نیز طبق وظیفه‌ام عمل می کنم. به زودی خواهید دانست عذابی که خار و رسوا می کند سراغ چه کسی می آید و چه کسی دروغگوست. منتظر باشید، من هم با شما انتظار می کشم. ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. هنگامی که فرمان ما برای هلاک آنان فرا رسید، شعیب و مؤمنان همراهش را با رحمتی از جانب خویش نجات دادیم و آن بانگ مرگبار ستمکاران را فرا گرفت. در نتیجه در خانه‌های خود خشک و بیجان به زمین افتادند. كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
چنان شدند که گویی هرگز در آن سکونت نداشتند. آگاه باشید اهالی مدین از رحمت الهی دور باشند، همانطور که قوم ثمود دور شدند. ولقد ارسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين. به راستی موسی را با معجزات و دلیلی آشکار إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشید. نزد فرعون و سران و بزرگان قوم او فرستادیم و آنان از فرمان فرعون پیروی کردند و فرمان فرعون رشد دهنده نبود. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. روز قیامت پیشا پیش قومش می آید و آنان را وارد آتش می کند. چه بد برکه‌ای است که برای برطرف شدن آتش وارد آن می شوند. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود. در این دنیا و روز قیامت لعنتی بزرگ بدرقه راه آنان است، چه ارمغان بدی نصیبشان می شود. ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصید. اینها برخی از اخبار شهرهاست که بر تو حکایت می کنیم. آثار برخی از آنها هنوز پابرجاست و بعضی دیگر همچون گیاهی درو شده است. وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غیر تتبیب. ما به آنان ستم نکردیم بلکه خود در حق خیش ستم کردند. و هنگامی که فرمان پروردگارت برای هلاک آنان فرا رسید، خدایانی که غیر از الله می پرستیدند هیچ چیز از عذاب او را دفع نکردند و جز هلاکت چیزی بر آنان نیفزودند. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شدید. این چنین است مجازات پروردگارت هنگامی که اهالی شهرها را که ستمکارند مجازات می کند. آری مجازات او دردناک و سخت است. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. قطعاً در این سرگذشت ها برای کسی که از عذاب آخرت می ترسد نشانه است. آن روزی است که مردم برای پاداش و کیفر در آن جمع می شوند و آن روزی است که توسط همه مشاهده می شود. وما نؤخره إلا لأجل معدود. ما آن را فقط تا مدتی معین به تأخیر می اندازیم. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعید. روزی که فرا رسد هر کس فقط با اجازه او سخن میگوید. پس برخی بدبخت
و بعضی دیگر سعادتمند خواهند بود. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق. اما کسانی که بدبخت شدند در آتشند و در آن عربده و ناله‌های طولانی و گوشخراش خواهند داشت. خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. تا زمان پابرجایی آسمان ها و زمین در آن خواهند ماند مگر اینکه پروردگارت چیزی دیگر بخواهد، زیرا پروردگارت هر کاری را بخواهد می کند. و اما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. اما آنان که سعادتمند شدند در بهشت خواهند بود و تا زمان پابرجایی آسمان ها و زمین در آن خواهند ماند مگر اینکه پروردگارت چیزی دیگر بخواهد. خداوند نعمتهایی را به نیکی به آنان عطا کرده که پایان ناپذیر خواهد بود. فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. بنابراین در باطل بودن پرستش اینان هیچ تردیدی به خود راه مده. آنان نیز فقط همان گونه که اجداد و نیاکانشان در گذشته عبادت می کردند خدا را می پرستند و قطعا ما بهرهشان از اعمالشان را کامل و بیکم و کاست به آنان خواهیم داد. ولقد آتینا موسی الكتاب فاختلف فیه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. به راستی به موسی کتاب آسمانی دادیم، پس بعد از او در حقانیت آن اختلاف واقع شد و اگر سخنی از جانب پروردگارت در مورد تأخیر عذاب تا قیامت نبود قطعاً در همین دنیا میانشان داوری میشد و به راستی که ایشان در مورد آن شک و تردیدی بسیار زیاد دارند. و این کلا لما لیوفینهم ربک اعمالهم انه بما یعملون خبیر. قطعاً و بدون شک پروردگارت جزای اعمال همه آنان را به طور کامل به ایشان خواهد داد، زیرا او از کارهایشان باخبر است. فاستقم كما امرت ومن تاب معك ولا تطغوا انه بما تعملون بصیر. همانطور که مأمور شدی در این راه راست و بدون انحراف باش و کسانی که همراه تو به درگاه خدا بازگشتند نیز همینطور و طغیان نکنید زیرا او به کارهایتان بیناست. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
با گرایش به ظالمان به آنان تکیه نکنید که آتش به شما خواهد رسید و در آن حال غیر از خدا یاورانی ندارید و آنگاه دیگر یاری نخواهید شد. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. نماز را در دو طرف روز و نخستین ساعات شب کامل و بی‌نقص به جای آور، زیرا خوبی‌ها بدی‌ها را از بین می‌برد. این پندی است برای پندپذیران. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. صبور باش، چرا که خدا پاداش نیکوکاران را تباه نمی کند. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. چرا از نسل‌های پیش از شما خردمندان و افراد با فضیلتی نبودند که مردم را از فساد در زمین باز دارند؟ البته اندکی چنین بودند و آنان همان کسانی هستند که از میان مردم نجاتشان دادیم و ستمکاران فقط دنبال خوشگذرانی و ناز و نعمتی رفتند که در آن به سر می بردند و افرادی گنهکار بودند. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. آری، سنت پروردگار تو چنین نیست که مردم شهرها را ظالمانه هلاک کند، در حالی که اهالی آن اصلاحگرند. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين. اگر پروردگارت می‌خواست قطعاً مردم را یک گروه و بر یک دین قرار می‌داد، ولی چنین نخواسته و آنان پیوسته با دین حق مخالفت می‌کنند. إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. مگر کسی که پروردگارت به او رحم کند و هدایتش کند و آنان را برای همین هدایت شدن آفریده است. آری، با ستمکاری مردم و اختلافشان در دین تحقق این سخن پروردگارت تمام و کامل شد که قطعاً دوزخ را از همه سرکشان جن و انس پر خواهم کرد. وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ وَجَاءَكَ فِي هَذِهِ الْحَقُّ وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ. تمام خبرهایی را که لازم است بر تو حکایت می کنیم، یعنی سرگذشت‌های پیامبران را، همان خبرهایی که دلت را با آن محکم و استوار می کنیم. در این آیات حق و حقیقت برای تو و پند و یادآوری برای مؤمنان آمده است. وَقُلْ لِلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ اعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ إِنَّا عَامِلُونَ. با آنان که ایمان نمی آورند بگو در همین حال کفر و انکار خود عمل کنید، ما نیز طبق وظیفه خود عمل می کنیم.
وانتظروا إنا منتظرون. و منتظر سرانجام کارهایتان باشید، ما هم انتظار می‌کشیم. ولله غیب السماوات والأرض وإلیه یرجع الأمر كله فاعبده وتوکل علیه وما ربك بغافل عما تعملون. غیب آسمان ها و زمین تنها برای خداست و تصمیم گیری نهایی در مورد تمام کارها فقط به او بازگردانده می شود. بنابراین او را بپرست و بر او توکل کن، زیرا پروردگارت از کارهایتان غافل نیست.